زنی کی در عیش و نشاطی، در شهرخانه داری در ثباتی، وی زنی فقیر دیهاتی، دور از شهر در کنج رباطی، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. گاها بهتری زنی جهانی، در سختی صبر کرده توانی، گاه تیغ به دست به قصد جانی، یک روز شوهر آرام نمانی، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. گاها همچه اسب در دو تازی، شوهر را کنی زبان درازی، با اعصابی مرد میکنی بازی، تا کی نزند نگردی رازی، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. گاه شیرین چون قند نباتی، گاه تلخ تر از مرگ و مماتی، ادست تا حرفی فیداخت جگاتی، گفتی غرمی و دل نیهاتی، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. در همه کار هستی تو قاضی، از هیچ کاری مرد نیستی تو راضی، تا کی میکنی بلند پروازی، آی زندگی است نه صحنه بازی، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. روزانه به کاری خانه مشغول، شب در بری مرد مرده مقتول، میخوانی همیشه همچو بلبل، ذکری به زبانت نیست جز پول، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. هرگاهی که مرد خوب باشد، چون پل تو بپرسی می شود بد، بگذار آبش رو حلال نوشد، آخانه ای پل ای کاش سوزد، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. شوهرت رو کردی کور اعما، هر چیزی که داشت بردی به یغما، استادی تو کیست خودت بفرما، عاجزیم همه نزد شما ما، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. از هر چیزی که در خانه داری، بازار روی دوباره آری، بس کن یک کمی کن صرفه‌کاری، هر مرد گوید این جمله بخوری، هر مرد گوید این جمله بخوری، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. ماهیری چنان به مکر و حیله، کس سوزن تو بگذرانی فیله، حتی سر شیر را کنی سیله، لیک دایم از شوهر داری گیله، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. گهگاه چمار زبان براری، از مرد تو همیشه گیله داری، بر خانه تو یک تنگن نآری، در جیبی او هم هیچ نگذاری، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. کافیست فقط کنی اشاره، تا مرد را کنی تو پاره پاره، از تو نرهی گریز نچاره، هر جا که رود آید دوباره، ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. چون
میشوی دلتنگ، هر لحظه و هر ساعت میزنی زنگ. چون کار رود میشوی دلتنگ، هر لحظه و ساعت میزنی زنگ. چون خانه بیاید میکنی جنگ، از دور چو آه و از پیش پلنگ. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی، در سرت همیشه صد خیال است، دایم به زبانت قیل قال است. فهمیدنی تو امری محال است، همیشه در سرم این سوال است. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی، همیشه در سرم این سوال است. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. تو دختر و مادری و خواهر داری، پدر و پسر و برادر، اما تو چرا همچو همسر آزار فقط میدی شوهر. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی، جان شوهرت به لب رسیده، بس رنج عذاب درد کشیده، از دستی تو روزی خوب ندیده، یک حرفی خوب از تو نشنیده. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی، همچو مرد معتقد به خدایی، در دین اسلامی با صفایی، هم از امتان مصطفایی، پس چرا با او کنار نآیی. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی، مردی بود از مرگی همسر خرسند، ملای گفتش ادادری قند. مردی بود از مرگی همسر خرسند، ملای گفتش ادادری قند. در جنت کنن شما را پیوند، نالان شد فریاد زد بلند. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی، نالان شد فریاد زد بلند. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. ای زن به حقی خدای عالم، ای زن به حقی حضرتی آدم، ای زن به حقی خدای اعلم، ای زن به حقی حضرتی آدم، ای زن به حقی رسول اکرم، ای زن به حقی امام اعظم. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی، ای زن به حقی امام اعظم. ای زن تو بگو کی از چی ذاتی. ای زن هر چیزی که هستی هستی، در کرسی قلبی مرد نشستی، با مرد در بلندی و پستی، شکرانه حقی با او هستی. ای زن تو بهترین ذاتی، تو مادر خواهری عزیزی، هم همسری چون طعام لذیذی، هم دختری شیرین چون مویزی، در زندگی مرد را همه چیزی. ای زن تو بهترین ذاتی، الله به بزرگیت شهادت داده است، تو پیغمبر به امت فرموده است تا کنندت خدمت، در زیر قدم های تو جنت. ای زن تو بهترین ذاتی، مهری تو بود به جان برابر، یا قوتی و مرجان در و گوهر،
گرچی نبود از زنان پیامبر، بود همه پیامبران را مادر. ای زن تو بهترینی ذاتی، گرچی نبود از زنان پیامبر، بود همه پیامبران را مادر. ای زن تو بهترینی ذاتی. خوش مردی که زن را دوست دارد، خواب بر سری آن که مهر ندارد. مردی که روی خوبت آرد، باران رحمت بر او ببارد. ای زن تو بهترینی ذاتی. مرد نیست مردی که از تو دور است، گرچه مشکل دارد مجبور است. با زن زندگانی پر زینور است، بی زن زندگی تاریک چگور است. ای زن تو بهترینی ذاتی. خوش مردی که زن در برش جور است، با زن همیشه زندگی زور است. خوش مردی که زن در برش جور است، با زن همیشه زندگی زور است. از مردی بپرس که زنش دور است، از مردی بپرس که زنش دور است. آه زندگی در نزد او شور است، در چشمش زنش شبیه حور است. ای زن تو بهترینی ذاتی. ای کاش همیشه شاد باشی، و از بندی بلا آزاد باشی. شوی را همیشه در یاد باشی، و در بری شوی آباد باشی. ای زن تو بهترینی ذاتی. خلاص خوبی خوبانی ای زن، باغی و گلستانی و گلشن. خلاص خوبی خوبانی ای زن، باغی و گلستانی و گلشن. حیف در وطنی و من در کزن، ای توف به این زندگی من. ای زن تو بهترینی ذاتی. حیف در وطنی و من